امام حسین علیه السلام میفرماد کسانی که در زمان غیبت مؤمن بر حجت باقی بمانند، مؤمن بر او باقی بمانند، یه جوری که انگار میبیننش، قبولش دارن، اینها تایید شده با روح الیقین. مرحله بعد روح الیقین روح المطهر است که مخصوص اهل بیت. این عجب مقامی منتظر حضرت بودن، خیلی بالاست. نمیفهمم انتظار اصلا زیباییش به دست جمعی بودن ها. داین ندبه چی میگی؟ میگه یکی پایه است بشینیم با هم گریه کنیم کمکم کنه. یعنی گریه فردی فایده بگید نداره، باید جاهای جمع بشید دست جمعی گریه کنید. و خیلی قشنگه ها اگه بتونید اینا رو خرج بکنید برای ظهور همه گریه هاتون، یعنی هر چی شد با امام زمان تموم بشه. آقا رسول الله به حضرت امیر فرمودن که بعد از من 12 نفر میان، اولیشون تویی، با آخریشون مهدی و آخریه آقا امام. این دست میذاره رو سرت سلام میدی، این مال امام رضا. نام حضرت میاد بلند میشه تمام قد 20 درجه خم میشد، بعد سلام میداد. ما از امام رضا یاد گرفتیم. آقا امام صادق میفرماد اگر او را درک بکنم تمام مدت عمر را میخوام خادمش بشم. چرا؟ یعنی این امام از امام دیگه برتره؟ نه، بحث اون نیست، بحث این که او جلوه میکنه. یعنی هیچگاه نذاشتن آقا امام سجاد جلوهشون ما نتونستیم ببینیم، امام هادی رو نتونستیم، امام حسن عسکری محصور بود. یه امیرالمومنین یه مدت کوتاهی حکومت دستش افتاد، نگاه کن مسیحی‌ها رو دیوونه کرده عدلش. اصلا پیدا نمیشه تو تاریخ عدالتی که امیرالمومنین بنا کرد. شیرینی حکومت عادلانه رو چشید دنیا، در اونجا او جلوه میکنه همه جوره. تنها فردی که در اهل بیت، ببین بعد اهل بیت این ویژگی ها دارن بقیه ندارن. حضرت امیر فرمود ما گفت ما هممون یه نوریم، کلنا محمد. ایشون میفرمان اولنا محمد و آخرنا محمد و اوسطنا محمد. میگه هممون یکییم. فرصت باید ایجاب. ببین لامپه داره نور میده بلا تشبیه، دستتو گرفتی جلو نور نداره، تو دستتو بردار. اونجا دست ها میفته و همه خیره این شمس الشموس میشن. آقا صاحب زمان چه ویژگی داره که بقیه ندارن؟ اسارة الانبیا و خلاصة الاوصیا. برعکسش هست، خلاصة الانبیا و اسارة الاوصیا، یعنی خلاصه تمام اماما و تمام پیغمبرا و تمام وصیه به پیغمبر. یه وصی هم داشته، آصف بن برخیا پیغمبر نبوده، وصی بوده. تمام اینا رو یه جا میخوای ببینی، میگه یعنی آنچه خوبان همه دارند جا داره. ببین حالا چقدر میفهمیم امام زمانو، چقدر درک میکنیم امام زمانو.